با درود به شما عزیزان، هر کجای ایران و جهان که هستید. عزیزانی که تا به حال این کانال رو سابسکرایب نکردید، حتما به این اقدام دست بزنید، همراه بشید با من و هموطنان دیگری که همراه هستند در این کانال. و اما خبرها در منطقه و در نماز جمعه، نماز حکومتی دولتی جمعه و آنچه که مسئولان گفتند، خبر زیاده. منتها چه کیفیتی داره این خبرها؟ در مورد آنچه که در تهران گفته میشه در واقع مضحکه و حرفایی زده میشه که نشون دهنده کودنی افرادی است که دارن بر ایران حکومت میکنن. هنوز ابتدایی ترین الفبای صحبت کردن رو از یک منبر به اصطلاح دولتی و حکومتی در دنیای معاصر هنوز نفهمیدن، یاد نگرفتن و بقیه موضوعات. حتی کسانی مانند عراقچی که به هر حال سفرهای زیادی داشته، در نشستهای زیادی شرکت کرده و بقیه موضوعات. به اینا به طور سریع میپردازم، اما مهمترین خبر روز همزمان با آخرین ساعات حضور پرزیدنت ترامپ در منطقه، اسرائیل به شدت مواضع حوثی ها رو در مناطقی در یمن مورد حمله قرار داد و در یک حمله کم سابقه بنادر یمنی رو که زیر نفوذ یا زیر سلطه حوثی ها هست در الحدیده و جاهای دیگه، مناطق دیگه، تأسیسات مختلفی رو مورد حمله قرار داد و تأکید کرد چه بنیامین نتانیاهو چه اسرائیل کاتس وزیر دفاع اسرائیل که حملات بیشتری انجام خواهند شد و اینکه نتانیاهو برای چندمین بار، نخست وزیر اسرائیل، گفتش که این از حوثی ها نیستن، در واقع جمهوری اسلامی پشت قضیه است. نبخشید، حالا چه هدفی داره اسرائیل و چه هدفی داشته از این حملات و این گفتارها، به اون خواهیم رسید. قبل چند خبر رو با هم مرور میکنیم، مهم است، حتما بهش میپردازیم. عراقچی حرفی زده، حرفستان، گفته که هیچ پیشنهاد مکتوبی از سوی آمریکا دریافت نکرده ایم. قرار نیست در زمانی که مذاکراتی در جریان هست، حالا دور بعدی که هنوز روشن نیست، به طور دقیق پیشنهاد کتبی به شما بدن. این چیزایی است که میگم هنوز یاد نگرفتم. و به هر حال باز گفته که به روشنی میگم هیچ سناریویی وجود نداره که در آن ایران منظور جمهوری اسلامی، از حق خود برای غنیسازی با اهداف صلح آمیز که به سختی محقق شده است چشم پوشی کند، حقی که همه دیگر اعضای معاهده عدم اشاعه نیز از آن برخوردار هستند، اشاعه سلاح اتمی. این حق اتفاقا تمام کسایی که غنیسازی میکنن وارد میکنن، اورانیوم مورد نیازشون رو برای غنیسازی، یعنی زیر 4%، 3 و خورده درصد رو این وارد میکنن. کسایی که هدفهای صلح‌آمیز دارن، اونایی که بمب اتمی و اینها رو دارن داستان دیگری است. بنابراین این حقی نیست که غنیسازی اورانیوم حق طبیعی ماست، نه، چنین نیست. به همین دلیل هست که روبیو پیشنهاد کرد، وزیر خارجه آمریکا، که شما میتونید وارد کنید. به قول ما بختیاری اگه انگی به دونگتون نی، خب بهتون میدیم این موادی رو که لازم دارید و برید دنبال کار و کمکتون میکنید. این یارو پزشکیان واقعا، من واقعا دکتر رامین فرزام، دندانپزشک بسیار بسیار به اصطلاح با مهارت و در لس آنجلس، سانتا مونیکا، دوست نازنین من که بسیار شهرت داره، برنده، یعنی به عنوان بهترین دندانپزشک در منطقه سانتا مونیکا برگزیده شد، دارای هوش بسیار زیادی است، در ارتباط با اخبار ایران هم دنبال میکنه. همون روزهای اول به من گفت این پزشکی ها من بعید میدونم جراح قلب باشه، چون به هر حال جراحی قلب یا رشته‌های مختلف یه آیکیوی میخواد که در زمینهای دیگه هم به نسبتی خودش نشون میده.
خب بله دکتر علکی خشخاری گفتن، ولی خب این میشه گفت بله ممکن بشه و شده و میبینیم درست گفت رامین عزیز دوست نازنین من. و چون حرفایی میزنه خیلی نشون دهنده وضعیتی است. مثلا اینکه دو تا دعواشو میشه تو محله که مثلا یه یقه همه میگیرن خیال کردیم ما از تو میترسیم، با همین خیال باش، ما ترم برات خورد نمی کنیم مثلا هرچی. اینم همینطور ترامپ خیال کرده ما میترسیم. من نمیدونم یه کلاس آموزشی چیزی اقلا به همین روسا برای اینا شاید را مینداختن یه چیزی یاد میگرفتن. این چه من بیهوده نیست میگم اینا کودن هستن و کودن ترین افراد هستن. با زور اسلحه و بقیه خب حکومت میکنن اون بله. ایدی امین هم حکومت میگه و خیلی های دیگه هم. به هر حال ما نمیترسیم و با همکاری دانشمندان و نخبگان داخلی میتوانیم ایران را بسازیم و از این حرفا. ترامپ تو میگویی ما خطرناکیم و تو امنیتی، نمیگویم ما عیب نداریم اما شما جلوی همه دنیا نسل کشی میکنید، منظورش مثلا اسرائیل و بقیه موضوع. یعنی یک جور این ادبیات پزشکیان هست، حرف زدن هست. آره. و حالا نمازهای جمعه که پر از حرفایی بوده بسیار کمدی الهی و البته جنایی. یکی این ابو ترابی هست، حجت الاسلام و المسلمین سید محمد حسن ابو ترابی فرد، یه سطر آمده گفته آمریکا تا امروز هستی هیچ اقدامی برای کاهش سطح رفاه ملت ایران درق نکرده است. قرار نیست که آمریکا رفاه مردم ایران رو حفظ کنه یا بالا ببره، قرار بود شما، قرار بود خمینی میراثدارانش که نه تنها دنیای نه تنها آخرت ملت رو به اصطلاح تأمین میکنن بلکه چه میکنن؟ دنیای شما رو هم آباد میکنه. به آمریکا چه ربطی داره؟ این همه پولی هم که آمریکا به شما داد، پول مردم ایران رو شما چه کردی ابو ترابی فرد؟ واقعا چه کردی؟ آمریکایی چه گیرم که شما این دشمن که گفتید هیچ غلطی نمیتونه بکنه و بقیه موضوعات از این حرفا بسیار زدن و دیگه ما قوی هستیم و ما بسیار قدرتمند هستیم و اون حسین سلامی که گفت آمریکا در اوج ذلت هست و ما دارای قدرتی هستیم که آمریکا خبر نداره چه جور قدرت. این حرف هم زده شد. اما شمخانی یه سوء تفاهم کوچیکی پیش اومده که مسائل ملی ایران و اینها با مسائل شمخانی یکی شده. علی شمخانی از کسانی بود که مذاکره بی مذاکره و اینها، چون خودش و بچه‌هاش اینا نه به حساب معاملات نفتی تحریم ها هم دور میزدن همه اینها. بعدن که کشف شد و پتش افتاد رو الان از کسانی که حاضریم غنی شده به اورانیوم غنی شده خود رو نابود و توافق رو با ترامپ امضا کنیم همین حالا. چرا؟ چون اگه این تحریما برداشته بشه، گفته به همین شرط که تحریما برداشته بشه، خب دست این باز میشه دیگه مافیای نفت. یعنی مسئله شمخانی الان به بن‌بست رسیده که اون دزدی نفت ایران بود. الان راهش اینه که بیایم تحریما رو برداریم و حاضریم دستا بالا بیایم و چیز کنیم. به حساب مشاور شورای امنیت حضرات هم هست برای خود خامنه‌ای یا همه کارش. یه همچین وضعیتی هست. یا خبرها تو بخوایم از اینا زیاد داریم، خبرهای کمدی الهی و البته جنایی از بابت خبرسازان در جمهوری اسلامی. و ما اشاره کردم به اسرائیل و حملات نظامی و نابود کردن تأسیسات دیگه‌ای که زیر قلمرو حوثی‌های یمن هستش. اسرائیل با این کار به یک اقدام نظامی دست زد که خیلی روشنه. هدفش تضعیف بیشتر حوثی‌ها هست. موشک‌های دوربردی که دارن اسرائیل رو هدف قرار میدن باید نابود بشه، برای اینکه اسرائیل به دنبال تأمین امنیت
شهروندان خودش هست، حکومت و دولت اسرائیل. جمهوری اسلامی که بلافاصله گفتن که آقا اصلا ما کاری نیستیم، ما با هوتی‌ها بی هوتی، ما اصلا با اینا به ما مربوط نیست دیگه. کم کم من فکر میکنم از اون ور پشت بون بیفتن و شروع کنن خودشون هم هوتی ها رو زدن برای دلخوش کردن مثلا ترامپ و بقیه اون. خب اسرائیل آمده و زده. تضعیف یک. دو، بعد از اینکه ترامپ آمده و با هوتی ها بعد از مذاکرات با واسطه عمان و گفته این فقط بین ما و هوتی ها با آمریکاست، اسرائیل رو شامل نمیشه، دو معنی میتونست داشته باشه: دست اسرائیل رو باز بذاره هر کاری که خودش تشخیص میده. اینو در گفتگو با تایم هم گفته بود. ما نگفتیم مثلا نزنه تاسیسات اتمی جمهوری اسلامی رد شده، ولی ما دیپلماسی رو دنبال میکنیم. حرف ترامپ هست. حالا هم همین، دست اسرائیل رو باز بذاره. از یک طرف هم تعبیر شد در خاورمیانه که آمریکا، ترامپ داره فاصله میگیره از سیاست‌های نتانیاهو. بنابراین این حمله یک جور واکنش هست که روی شونه خیلیا، چه در واشنگتن و چه در منطقه، ما اینجا هستیم. ببینید زدیم، بازم خواهیم زد، قدرتمند پر خواهیم زد و بقیه موضوع. این هدف دوم یا پیام خواسته ناخواسته دومی است که اسرائیل با حملات امروزش میده. و سوم، یک تهدید بسیار بسیار روشن و قاطعتر نسبت به پیش که حکومت ایران مسئول اقدامات حوثی هاست و تهدید علیه حکومت ایران و باز هم توجه دادن به واشنگتن و پرزیدنت ترامپ که شما توافقاتون هر سیاست پیش میبرید هست، منتها ما اینجا هستیم و امنیت ما و در کنارش ما کار خودمون رو میکنیم. حالا جمهوری اسلامی نمیتونه به آمریکا بگه، به ترامپ بگه که آقا شما جز مذاکرات اتمی اسرائیل هم بگین دست نگه داره، چون ترامپ قبلش گفته آقا ما دیپلماسی، اسرائیل به خودش مربوطه، کشور دیگری است. این هم در حرف ترامپ بوده دیگه. یعنی اینو زیرکی بسیار زمینه ساز برای پیش بردن چگونگی برخورد با واقعیت‌های موجود در منطقه. و این برخورد با واقعیت‌های موجود در منطقه، اسرائیل دست بازی پیدا میکنه که به تهدیدهای خودش عمل کنه در صورت که تشخیص بده و لازم بدونه. امروز مقدمه این عملیات بود و مقدمه عمل بر اساس چنین تشخیصی بوده و با قاطعیت تمام تأکید کردن مسئولان اسرائیلی که ما باز هم ادامه خواهیم داد و قاطعتر و گسترده تر. و این که مسئولان جمهوری اسلامی بیان بگن ما به اصطلاح کاری نخواهیم، با هوتیان نسبتی نداریم، رابطه‌ای نداریم، و بیان مسئولان جمهوری اسلامی به هوتی‌ها بگن دیگه علیه آمریکا دست به کاری نزنید و اعلام کنید، اینو از دید اسرائیلی‌ها دارم میگم، اینو سر جای خودش به آمریکا مربوط میشه و اینا. ما اینجا امنیتمون تا وجود موشک‌های دوربرد در یمن و تولید موشک‌های دوربرد در ایران توسط جمهوری اسلامی احساس امنیت نمی کنیم. این هم پیام دیگری بود نهفته در حمله نظامی امروز اسرائیل به حوثی‌ها در یمن. بنابراین آنچه که در حال حاضر در منطقه بعد از سفر و مذاکرات و توافقنامه‌ها و پیمان‌های ترامپ با عربستان، امارات عربی متحده و قطر انجام شد، یک مجموعه است و در این وسط هم البته سوریه، دولت
احمد اشعر این هم به این روند پیوسته عملا و روند شناسایی اسرائیل حتی یا نزدیک شدن به اسرائیل حتی، این یک مجموعه از آنچه که عدم احساس امنیت در اسرائیل هست حل ناشده باقی مانده و با دست بازی که عملا ترامپ در مصاحبه با تایم بهش اشاره کرده بود برای اسرائیل. حمله امروز مقدمه است برای اقدامات بعدی و اقدامات احتمالی اسرائیل علیه مواضع جمهوری اسلامی در قلمرو ایران. کی؟ روشن نیست، اما این بالقوه در استراتژی اسرائیل وجود داره تا زمانی که احساس کامل امنیت کامل اسرائیل در اسرائیل حاکم بشه بر زندگی روزمره مردم این کشور. و این داستان جدای از بحرانی است که در غزه همچنان جریان داره. تأسف انگیز هست. من بارها اینو گفتم، کشورهای عرب از عربستان گرفته تا بقیه و قطر به خصوص وظیفه دارن فقط سینه به تنور چسبوندن برای کودکان فلسطینی، غیر نظامیان فلسطینی که کشته میشن در اثر حملات اسرائیل که بسیار هم غمگین کننده است و غم انگیز. وظیفه دارند که این حماس رو جمع جور کنن در جنگی که شکست خورده هستن و ادامش فقط به زیان فلسطینی ها خواهد بود. این مجموعه دیگری است. اما در هر دو ناحیه احساس امنیت اسرائیل تعیین کننده استراتژی عملکرد اسرائیل در آینده خواهد بود. این توضیح یا تاباندن نور هست بر اوضاع جاری در منطقه. برخلاف ابوترابی فتح یا همچین چیزی بود فامیلش، این امام جمعه قضایی، امیدواریم روزی در ایران به زودی زود دولتی بر سر کار باشه که مصالح مردم ایران و خود ایران در درجه اول باشه، نه شمخانی ها که و خمینی ها که بود و خامنه ای ها و بقیه که میبینیم به اینجا رسوندن. دولتی که مسئول رفاه مردم ایران باشه و چون این خواهد شد بی تردید. روزگارتون خوش خواهد آمد، شک نکنید.